سلام و درود عرض میکنم خدمت همه شما همراهان عزیز. امیدوارم که حالتون خوب باشه. توی این ویدیو قرار هستش که یکی از ساده ترین، پیش پا افتاده ترین و کاربردی ترین استراتژیایی که توی بازار شما میتونید ازش استفاده بکنید رو بهتون آموزش بدم. این استراتژی خیلی ساده است، فقط باید یه ذره تمرین کنید تا یاد بگیرید و چون که یک سری نکات ریز داره و فقط باید تمرین بکنید تا اون نکات رو بتونید ازش استفاده بکنید. یه استراتژی چیزی نیست جز استراتژی برخورد سوم. شما برای اینکه بخواید این استراتژی رو یاد بگیرید، اول از همه لازمه که بدونید خط روند چیه. خب اگر که ویدیوی قبلی رو ندیدید، توصیه میکنم بهتون برید ویدیوی مربوط به تشخیص روندها و سقف و کف‌ها رو ببینید و بعد از اینکه اون ویدیو رو دیدید بیایید سراغ این ویدیو، چرا که قبل از اینکه شما اصلا بخواید کاری کنید باید بتونید سقف و کف‌ها رو شناسایی بکنید. برای اینکه یک روند سعودی رو بخواید خط روندش رو بکشین، شما فقط کافیه که کف‌هایی که مشخص کردید رو به هم دیگه وصل بکنید. برای اینکه شما بخواید یک خط روند نزولی رسم بکنید، فقط کافیه سقف هایی که مشخص کردید رو به هم دیگه متصل بکنید. خب به خط روند سعودی که مشخص کردیم دقت بکنید. اولین برخورد خب هنوز خط روند شکل نگرفته. دومین برخورد تقریبا یک اطمینانی به ما داده که این کف ما بالاتر از کف قبلی ماه و قیمت میتونه به سمت بالا بره. سومین برخورد جایی که شما باید وارد معامله بشید و تا سقف قبلی با معامله پیش برید. معمولا ریوارد 2 به بالا رو بهتون میده، ولی خب در ابتدا بهتره که شما ریوارد 2 رو بگیرید. برای نزولی هم نگاه کنید. سقف اول که مشخص میکنه میخواد یک روند نزولی آغاز بشه، سقف دوم یه اطمینان بیشتری به ما میده، روی سقف سوم شما یک معامله میگیرید و تارگت اولتون هم میشه کف قبلی. خب استراتژی همین بود، خیلی ساده. میریم روی چارت و با هم دیگه چند تا مثال بررسی میکنیم. اینجا رو نگاه کنید. الان من اینجا یک کف دارم، یک کف دیگه و یک کف دیگه. این سه تا کف رو با هم دیگه وصل کنم میشه خط روند. خب برخورد اولی که خب کاری نداریم، برخورد دومی اطمینانی به ما میده که قیمت میتونه به سمت بالاتر بره. برخورد سوم جایی که ما وارد میشیم، زمانی که برخورد اتفاق افتاد یک کندل برگشتی ما دیدیم و دیدیم که کندل بعدی سقف اون کندل برگشتی رو میزنه، وارد معامله میشیم، استاپ رو میذاریم زیر همون کندل. اینجا الان ریوارد تقریبا 3 رو بهمون داده تا سقف قبلی، ولی کلا ریوارد 7 هم داده این معامله، که ما کلا ریوارد 2 رو میگیریم برای ابتدای کار. خب بریم سراغ مثال بعدی. یه سقف، دو سقف، سه سقف. اگه من اینا رو به هم دیگه وصل کنم اینجوری درست تره، یا اگر بخوایم اینجوری کنیم میشه این. خب برخورد اول که خب مشخصه، داره نشون میده که میتونه روند نزولی بشه. برخورد دوم یک روند رو تشکیل داده. برخورد سوم که اینجا نگاه کنید، قیمت اومده این ناحیه رو بشکنه، نتونسته بشکنه، زورش نرسیده و برگشت داشته. خب کندل برگشتی اون میشه این کندل و وقتی کف این کندل توی حرکات بعدی خورده میشه وارد معامله میشیم. استاپ بالای این کندل، تارگت کف قبلی. ریوارد 4 رو اینجا به ما داده. میریم جلوتر. بچه این خط روند نیستا، هیچ وقت این رو خط روند نکشید. در روندهایی که سقف و کفش پایینتر از سقف و کف قبلیه، یعنی روند نزولیه، شما سقف رو باید خط روند بگیرید. در جاهایی که سقف و کفای من به سمت بالاه و بالاتر از سقف و کف قبلی، یعنی روند من سودیه، کف ها رو باید در نظر بگیرید.
میتونید تایم فریمتون هم کوچیک‌تر کنید مثل 15 دقیقه که سریعتر بتونید روندها رو شناسایی بکنید، حرکات بازار رو بتونید شناسایی بکنید. مثلا روند 4 ساعته من الان اینجا این یه تیکه سودیه، من میرم توی تایم فریم 15 دقیقه. اینا دیگه نکاتی هستش که شما میتونید با تمرین و تکرار بهشون برسید. مثلا الان نگاه کنید اینجا رو. خب یه فرض کنید که ما اینجا یه همچین حالتی داریم. برخورد اول اتفاق افتاده، برخورد دوم اتفاق افتاده. خب ما این خط روند رو کشیدیم، منتظریم برخورد سوم به خط روند اتفاق بیفته. خب وقتی که برخورد سوم به خط روند اتفاق افتاد و برگشت، ما وارد معامله میشیم. استاپ زیر ناحیه، تارگتمون هم سقف قبل. یا بذارید خب شما اینجا به دو تا حالت میتونید انجام بدید این کار. من فرض میگیرم که قیمت اینجاست، یه برخورد اتفاق افتاده، برخورد دوم اتفاق افتاده، منتظر برخورد سومم. برخورد سوم اتفاق افتاد، حالا باید منتظر یه کندل برگشتی از جانب این برخورد بشم که مطمئن بشم این خط روند نمیشکنه. کندل دوم من که برخورد کرده رو ببینید، سقفش اینجا شکسته شد، من اینجا وارد معامله میشم. استاپ هم میذارم این زیر، تارگتم هم ریوارد 2 تقریبا. قیمت میره به سمت سقف قبلی و تارگت ما. اینجا تارگت ما رو میزنه. خب یا یه جای دیگه، خب من اینجا این خط روند رو کشیدم. اول از همه فرض کنید که خب این همچی حالتیه، ما این دوتا خط رو به هم دیگه وصل میکنیم. ما که نمیدونیم که برخورد سوممون کجا اتفاق میفته. اول این دوتا برخورد اتفاق میفته، بعد منتظر برخورد سوم میشینیم دیگه، درسته؟ خب اینجا قیمت منتظر میشیم بشه خورده بشه به ناحیه. خب اینجا برخورد کرد، بعد از این برخورد شما یک کندل برگشتی دارید میبینید، کندل بعدی کف اون کندل برگشتیه رو شکسته. با استاپ بالای همون ناحیه وارد معامله میشید. ریواردتونم الان اینجا مثلا ریواردتون 3. خیلی راحت تارگت شما رو میده، حتی کف قبلیش هم شکسته، تقریبا تا ریوارد 5 رفته. خب اگر بخوام مثالای دیگه ای بهتون نشون بدم، من اینجا یه سقف دارم، یه سقف دیگه هم اینجا دارم. من این دوتا سقف رو اگر به هم دیگه وصل کنم، یه همچین حالتی اتفاق میافته. خب من که نمیدونم برخورد سومم کجا میخواد اتفاق بیفته، چون که همچین حالتیه، قیمت هنوز نرسیده به اون ناحیه. میذارم برخورد اتفاق بیفته. الان برخورد صورت گرفت و من اینجا وارد معامله میشم. حد ضررم میذارم این بالا، استاپم هم این، تارگتم هم این زیر. خب این معامله به احتمال زیاد استاپ میخوره که استاپ خورد. اینجا خط روند من به سمت بالا شکسته شده، ولی کندل بعدی من نتونسته این شکست رو حفظ بکنه. میبینید؟ خب الان من یه شکست دارم، یه پول بک به این خط روند دارم. اگر کف این ناحیه شکسته بشه، یعنی شکست فیک، من میتونم وارد معامله شورتی بشم که قبلا شدم. اگر سقف من شکسته بشه، اینا نکاتی هستش که میگم با تمرین فقط به دست میاد. سقف من شکسته بشه، خب فبها من دنبال ادامه روند سعودی میرم، میفهمم روندم عوض شده. ولی وقتی که
میبینم این کف شکسته شد، من اینجا وارد معامله سل میشم، استاپ هم میذارم این بالا، ببینیم این معامله به چه صورت میشه. خب میبینید که در حرکت بعدی معامله سل من جواب داد و حتی تا ریوارد 4 هم رفت و ضرر قبلی من رو جبران کرد. پس به همین راحتی، یعنی فقط شما کافیه که این نکته‌ای که اینجا بهتون گفتم رو یاد بگیرید، میفهمید که شکست فیک بوده یا شکست واقعا اتفاق افتاده. پس وقتی که یک ناحیه شکسته میشه اصلا نیازی نیست بترسید، اصلا نیاز نیستش که بگید وای من از اون حرکت قرار جا بمونم. اصلا اگرم 1% همچی اتفاقی افتاد که از هر 10 بار شاید 1 بارش پول بک نزنه و حرکت کنه و اون 1 بارم جا افتاده، مثلا شما جا موندین، اصلا هیچ اهمیتی نداره. تهش اینه که شما معامله نمیگیرید و خب معامله نگیرید خودش یه برد به حساب میاد براتون. خب اینجا نگاه کنید قیمت داره به سمت پایین میاد. من این دوتا سقف رو به هم دیگه اگر وصل کنم، اصلا این ور چارتو که من ندارم، الان فرض کنید قیمت اینجوریه، یه سقف من اینجا دارم، یه سقف هم اینجا. الان منتظرم که ببینم برخورد سوم من به این خط روند اتفاق میفته یا نه. ببینید بچه 10 بار تا نزدیک اینجا داره میاد و برمیگرده. شما نباید این یه تیکه رو که دیدید بگید خب من بذار همینجا وارد معامله بشم، چون ممکنه که حرکت بازار جا بمونم. خب جا بمونید، شما یک استراتژی دارید، منتظر برخورد سوم، اصلا اسم استراتژی روشه برخورد سوم، یعنی تا قبل زمانی که برخورد اتفاق نیفتاده شما نباید معامله بگیری. برخورد اتفاق میفته، میبینی که شکست فیک بوده، یه شادو رفته همونو برگشته، کف این کندل هم زده. خب برای اطمینان بیشتر میتونی وایسی کف همین کندل هم شکسته شه. اینجا که شکسته شد وارد معامله میشی، استاپ بالای ناحیه، تارگتت میتونه این کف باشه. خیلی راحت ریوارد 4 رو بهتون داد. روی همه ارزها هم این حرکت جواب میده. روی ارزهایی مثل یورو و پوند، چون خب نقدینگیشون خیلی قشنگ تره و حرکات خیلی بهتری دارن، میتونید راحت تر استفاده بکنید از این استراتژی. امیدوارم که این استراتژی مورد استفاده شما عزیزان قرار گرفته باشه. حتما همونجور که الان من تمرین کردم شما هم قسمت‌های مختلف چارت رو بررسی بکنید، تمرین کنید تا روی این استراتژی مسلط بشید. تا ویدیوهای بعدی، خدا نگهدار.